شاید برای شما هم پیش اومده که علیرغم انجام روتین‌های پوستی صورتتون خسته به نظر برسه. یکی از دلایل این اتفاق وجود سیاهی و پف‌های زیر چشمه. امروز میخوایم در حین بررسی 2 سرم کافئین علتهای به وجود اومدن این سیاهی دور چشم و راهکارهای موجود رو با هم بررسی کنیم. پس با من همراه باشید. خیلی خوش اومدین به چنل پریاسل. من پریام، کارشناس علوم سلولی مولکولی. امروز یک ویدیو هیجان انگیز داریم از مقایسه 2 سرم کافئین، یکی از برند راکوتن و یکی از برند ویتالایر. توی مشخصات سرم راکوتن اومده که این سرم حاوی کافئین، پنتانول یا همون ویتامین B5 و آرنیکا، و توی مشخصات سرم ویتالایر اومده که این سرم حاوی کافئین و ویتامین C و هیالورونیک اسید. قیمت این 2 محصول در تیر ماه 1403 به این صورته. این از سرم ویتالایر و این هم از سرم راکوتن. ماده مؤثره هر دوی سرم هایی که اول ویدیو معرفی شد کافئینه که به عنوان ضد پف و برای از بین بردن سیاهی دور چشم استفاده میشه. ولی سیاهی دور چشم به یک علت به وجود نمیاد و به خاطر همین هم یک راه حل نداره. 4 دلیل عمده برای سیاهی دور چشم و پف زیر چشم وجود داره که یکی از اونها افزایش رنگدانه های پوستی زیر چشمه یا همون هایپرپیگمنتیشن. مورد بعدی سایه ها و انبساط عروق خونی زیر چشمه. مورد بعدی پف زیر چشمه و مورد آخر هم چین و چروک هایی که زیر چشم به وجود میاد. چطوری ما بفهمیم که اون سیاهی زیر چشم ما ناشی از افزایش رنگدانه های پوستیه یا سایه و عروق خونیه؟ وقتی که شما دراز بکشین و یک آینه رو به روی خودتون قرار بدین، اگه دیگه اون سایه دیده نشد، این نشون دهنده اینه که سیاهی ناشی از سایه و عروق خونیه. ولی اگر هنوز شما زیر چشمتون سیاه بود، این نشون از اینه که سیاهی دور چشم شما ناشی از افزایش رنگدانه های پوستیه. افزایش رنگدانه های پوستی زیر چشم عمدتاً به دلایل ژنتیکی اتفاق میفته و بسته به اینکه توی چه خانواده‌ای به دنیا اومدین. مثلا شاید شما دقت کرده باشین که اقوام و خویشان شما هم این سیاهی زیر چشم رو دارن و منطقه‌ای که زندگی میکنید مثلا یک نژادهای خاصی بیشتر این مورد رو دارن. مثلا در خاورمیانه این مورد بیشتر دیده میشه. یکی از دلایل دیگه‌اش میتونه نور خورشید باشه که اگه افزایش رنگدانه های پوستی شما به هر کدوم از این دلایل باشه، اولین کاری که میتونین انجام بدین استفاده از ضد آفتاب‌های که به مرور زمان میتونه نتایج شگرفی داشته باشه. ضد آفتاب‌های رنگی چون که میان این سیاهی رو هم کاور میکنن، یک گزینه خوب میتونن باشن و همینطور ضد آفتاب‌های فیزیکی به خاطر که حاوی زینکن و چشم رو تحریک نمی‌کنن. چون که همین تمایل به خاروندن ناحیه زیر چشم یکی از دلایل به وجود اومدن سیاهی زیر چشمه. پس شاید شما دارین از محصولاتی استفاده میکنین که داره این نواحی رو تحریک میکنه. هر چقدر استفاده از محصولاتی که چشم رو تحریک میکنن رو کمتر کنین، میتونین به بهبود این سیاهی ها هم کمک کنین. اگر پوست خیلی حساسی دارین، میتونین از PHA ها که یکی از ضعیف‌ترین مدل های لایه بردارها هست استفاده کنین که توی این ویدیو ما انواع لایه بردارها رو با هم بررسی کردیم. هیدروکونون که باعث جلوگیری از سنتز ملانین یا همون رنگدانه های پوستی میشه هم برای این مورد مناسبه که تا 2% رو میتونین از داروخونه ها تهیه کنین و درصدهای بالاترش رو باید به صورت نسخه دار تهیه کنین. عصاره شیرین بیان و نایسینامید یا همون نیاسینامید خودمون که توی این ویدیو به طور کامل بررسیش کردیم هم برای این مورد مناسبه. همینطور رتینول ها میتونن برای این مورد مناسب باشن. البته یه افسانه هست که میگه که نمیشه از رتینول اطراف چشم استفاده کرد، ولی ما توی این ویدیو به طور کامل توضیح دادیم که اشتباهه و شما به راحتی میتونین از رتینول ها اطراف چشم استفاده کنین. ولی اگر پوست حساسی دارین و
و نگرانی میتونین از یک لایه وازلین زیرش استفاده کنین و قطعا میتونین از کرم های دوره چشمی که اصلا برای همین کار طراحی شدن و حاوی رتینول هستن استفاده کنین، چون که رتینول با افزایش کلاژن پوست به ضخامت پوست کمک میکنه که هم باعث از بین رفتن سایه زیر چشم میشه و همینطور باعث کاهش رنگدانه هایی میشه که دلیل به وجود اومدن این سیاهی ها هستن. مورد بعدی سایه و عروق خونی زیر چشمه. همزمان با افزایش سن دیواره رگ‌های خونی ضعیف‌تر میشن و دیواره سلولی رگ‌ها انقباضش رو از دست میده و برجسته-تر به نظر میان و پوست نازک‌تر میشه. این دو دلیل در کنار همدیگه باعث میشه که این سایه زیر چشم بیشتر بشه. برای رفع این مسئله باید به دنبال ماده‌ای باشیم که باعث انقباض این رگ‌ها بشه. یکی از بهترین مواد برای این موضوع کافئینه. البته کافئین به صورت موقتی این رگ‌ها رو منقبض میکنه، ولی چرا که نه، شما میتونید صبح به صبح از سرم کافئین استفاده کنین و تا شب اون ظاهری که دوست دارین داشته باشین و دوباره صبح روز بعد این کار تکرار کنین. البته راههای دیگه‌ای هم هست، مثل استفاده از چای کیسه‌ای. هر بار که چای کیسه‌ای استفاده کردین میتونید اون داخل یخچال قرار بدین و صبح اون رو بذارین زیر چشمتون. یکی دیگه از راه حل‌ها استفاده از یک قاشق به داخل آب یخ گذاشته باشینش. قاشق که بذارین در این نواحی، این مورد هم باعث انقباض عروق خونی میشن. بعضیا هم از هموروید استفاده میکنن برای این موضوع که البته توصیه نمیشه. ویتامین کا هم برای این مورد مناسبه، چون که باعث تجزیه هموسیدرین میشه. هموسیدرین چیه؟ گلولهای قرمز خون که با افزایش سن و ضعیف شدن دیواره رگ‌های خونی به بیرون از رگ نشت کردن و باعث تیرگی میشن. ویتامین کا باعث تجزیه این مورد میشه. مسئله بعدی پف زیر چشمه که یکی از بهترین راه حل‌های موجود در این مسئله اصلاح عادت‌های رفتاریه. مثلا توی شب ما نمک نخوریم یا سوشی مصرف نکنیم، مصرف الکل و سیگار رو محدود کنیم. یکی دیگه از دلایل به وجود اومدن این پف‌ها آلرژیه که شما با استفاده کردن آنتی هیستامین توی شب میتونید به این مورد کمک کنید. عصاره گیاه آرنیکا هم برای این مورد عملکرد خوبی داره، ولی اگر پف‌های کیسه‌ای زیر چشم دارین هیچ کدوم از اینا احتمالاً کمکی نمیکنه، چون که معمولاً این مورد ارثیه و با افزایش سن هم بیشتر میشه. همونطور که میدونین با افزایش سن استخوان‌های اطراف چشم بزرگتر میشن و اون داربست هایی که چربی ها رو نگه داشتن آزاد میشن و چربی ها میافتن پایین و به صورت پف‌های کیسه‌ای در میاد. تزریق فیلرها اگر استخوان بندی مناسبی داشته باشین میتونه به این قضیه کمک کننده باشه و همینطور جراحی‌های زیبایی با مشورت پزشک. البته تخلیه چربی و انتقال چربی اصلا توصیه نمیشه. حالا که به طور کامل با دلایل به وجود اومدن سیاهی دور چشم آشنا شدین، بریم سر مقایسه خودمون. سرم هایی که اول ویدیو معرفی شد هر دو سرم های ایرانی هستن و هر دو از سرم های پرفروش بازار هستن. چیزی که توجه منو جلب کرده وجود عصاره گیاه آرنیکا در سرم راکوتنه که این گیاه خواص زیادی داره، مثل خواص ضد پف، ضد التهاب. به همین خاطر انتخاب من سرم راکوتنه، ولی مثل همیشه انتخاب با شماست. اگه این ویدیو رو دوست داشتین صفحه منو فالو کنین، اگه از یوتیوب بیاین صفحه منو سابسکرایب کنین. من شماره خودم رو هم براتون میذارم اینجا. اگر انتقادی یا پیشنهادی داشتین خوشحال میشم من مطرح کنید و اینو بدونین که پریا مراقب سلول به سلول شماست. تا ویدیوهای بعدی، خدا نگهدار.